مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل خاورمیانه و اسرائیل از تل آویو با ماست. آقای جاودانفر، همین الان هم آقای نتانیاهو در داخل با کلی مشکلات مختلف روبرو هست. چقدر احتمال میبینید الان که برنامه هسته ایران به مرحله ای رسیده که بسیاری میگن در یک قدمی سلاح هسته ای هست، ممکنه اسرائیل دست به یک اقدام نظامی بزنه؟ ببینید، به نظر شخصی من احتمالش زیاد هستش، چون از یک طرف ایران داره غنی‌سازی در غلظت 84 درصدی داره انجام میده، از یک طرف دیگه هنوز سوال‌های اساسی آژانس جواب داده نشده، با وجود اینکه آقای رافائل گروسی در تهران بود و به یک توافق جدیدی رسید برای افزایش نظارت فعالیت‌های جمهوری اسلامی ایران، این هنوز کافی نیستش برای بازگشت به برجام. برای بازگشت به برجام جمهوری اسلامی ایران باید جواب بده که در اون سه سایت مختلف در ایران که اثرات اورانیوم غنی‌سازی شده پیدا کنه چه خبر بوده، چرا اونجا اثرات پیدا شده، و ایران جواب نداده. پس به نظر من احتمالش تقریبا زیاد هستش، ولی نمیشه چشم پوشی کرد از نگرانی‌های از چالش‌هایی که آقای نتانیاهو در خود اسرائیل داره. مسئله به اون انقدر بحرانی شده که 37 تا خلبانی که خوبه در سال چند بار بیان، البته در رزرو هستن، اونا رزروهای نیروی هوایی اسرائیل هستن، اونا گفتن که نمیان برای تمرین به خاطر اینکه مخالفت خودشون رو نشون بدن به این انقلاب قوه قضایی که آقای نتانیاهو میخواد انجام بده. آقای نتانیاهو نسبتاً هم حرفای تندی علیه آقای گروسی زده، گفته که ایشون شخصیت لایقی هست ولی حرفایی که زده نالایقانه بوده. چقدر فکر میکنید که این روی روابط یک نهاد سازمان ملل مثل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میتونه با اسرائیل، بین کشور اسرائیل و آژانس؟ آقای نتانیاهو الان متاسفانه در رئیس یک دولت ائتلافی هستش که خیلی گفتمان غیر دیپلماتیک و اظهار نظرهای غیر دیپلماتیک هستن، که این چیزی که آقای نتانیاهو گفته به قول معروف سهله در مقایسه با چیزهای دیگری که ما میشنویم از اعضای این دولت، و فکر نکنم که اظهارات ایشون صدمه بزنه. چیزی که میتونه واقعا صدمه بزنه به روابط اسرائیل و آژانس این هستش که آژانس چشم پوشی بکنه از نگرانی های اسرائیل، به خصوص در مورد اون اثراتی که پیدا شده در اون سه اماکن مختلف در ایران که بسیار مهم برای اسرائیل و آمریکا هستش، که اون رو ما نمیبینیم که آقای گروسی بخواد چشم پوشی بکنه در اون مسئله. ممنونم. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل خاورمیانه و اسرائیل از تل آویو.